بگونه غریب و ملکی بگونه غریب آی بیمارم و به کسم ندرمانم طبیب مادر و دادر کی دوی خانه آی بگونه چی دولتی چی شد مردی غریب بگونه چی دولتی چی شد مردی غریب دلی طول کن کسی تری نشد اوه از مردنی آدمی زمین سیر نشد گفتم روم با پیشی استادی اجاله اوه مردن تو وطن ولی جوان پیر نشد هر وقت با مرون گروه کنه دلنگر اوی بعد از سر مردنم بیای مادر ای مادری دل سوخته تو دیر آمدنی اوی من زنده نمیشوم با یک باری دیگر چشمانی سیاهت با قلم میمونه اوی من میروم و بر تو قلم میمونه من میروم و خودی